اونا چه با چربی ما رو میکنه نباید با ترجمه رو میکنه چون آبی باید باشه این همون بود من گفتم شروع کاری همون نیوان کار اومد توی چیز دوست دارم هم بیارم با صدا تو این سن یسنا آیسا برو دنبال یسنا از پلا رفته بالا ماما آروم بیارش تصور کن که اینجا خونش بوده چه جالبه تخته‌ای چیزی ساخت شده خوبه روشن کنید خوبه از جرس بگیرم اما دیگه اونی دوستان ما یادتون نیست میبستن کیپ توی رادیان داشت کو اینطور ما هم داشتیم دوستان آوازه یه دونه این خیلی بود داشت هم جا شاید باشه بچه ها نوادگانش هیچ کدوم شاید نشدن بچه داشت؟ بچه داشت؟ نمیدونم به هم راه داره این نقش خوشکی بود توفن فانوس نمیشه این فانوس نمیشه نه نمیگن فانوس توش برو حالا خونه این خانه اون رفتن چی میگن سمساری و یه گردن مردن اون موقع اینا رو داشتم دیگه خانه اربابی اینا رو داشتم این خونه رو ببین دور تا دور اتاق ده خونه اربابی
ببینم. تندیس گرفته. مجله موسیقی فی مفات شیخ عبی سعید. پس اینا کارای چیز ببین درس خونده بوده فی مقامات شیخ عبی سعید. شناسنامه همسر نیما. خوب. اون یکی دیگه است. عکس شبیه اون هست؟ نه. بهتره. این چیه جایزه شد؟ چی اهدا به موزه چی؟ به موجه به حکم ادارت المعارف وزارت معارف ما چی مای داریم؟ معلم نه خود نیما اینو درست کرد؟ نه عزیزم نه بعد درست نگذاشتم. مانترا محمد Arkadaşlar,